فالوده شیراز. من که اهل شیراز که نفسا دوست دارم با شیراز همیشه میگم برای اولین بار میخواد یونسه فالوده بخوره. خیلی براش ذوق دارم و میدونم که واقعا عاشقش میشه. فالو درست کردنم زیاد سخت نیست ولی خب یکم حوصله میخواد دیگه. آب شکر درست کنی، بذاری یخچال و حالا چیز میز آماده کنی، هی بشینی این فرنیشو هم بزنی، حوصله میخواد. خلاصه دیگه امروز من به حوصله به خرج دادم، گفتم که بیام یه فالوده درست کنم. دلم هم خیلی فالوده میخواست. اگر خوب شد برای مهمانای بعدی چای نباتم حتما قراره فالوده درست کنم. آب شکر درست کردم و بذارم یخچال 1 تا 2 ساعت بمونه. بعدش میریم سراغ فالوده اصلی. برای فالوده نشاسته میخوایم. خب نشاسته گندم و من هرچی تو کره گشتم نشاسته گندم پیدا نکردم. نزدیکترین چیزی که میتونه مثل نشاسته گندم باشه نشاسته برنجه. حالا اگر شما هم میخواین نشاسته فالوده درست کنین از نشاسته برنج میتونید استفاده کنید. دیگه این سری با نشاسته برنج میخوام درست کنم. خب بذارید از احوالاتم براتون بگم، از احوالات رژیم. کلا یک توضیحات کوتاهی در مورد اینکه چه رژیم من دارم میگیرم. حالا این مفصلش رو میتونید برید تو هایلایت پیج اینستاگرامم ببینید به اسم رژیم 1 روز 1 وعده. توی کره خیلی معروفه، یعنی کسی فکر کنم نباشه که این رژیم رو امتحان نکرده باشه. تنها کاری که اینه باید براش انجام بدین که نخورید. یعنی فقط روزی 1 وعده حق دارید بخورید. توی 1 ساعت شما باید وعده غذاییتون رو تموم کنید. بعد دیگه تا 24 ساعت آینده هیچی نمیخورید. میشه 1 روز 1 وعده. طبق تجرباتی که تا الان چند بار این رژیمو گرفتم و لاغر شدم و چند بار برگشتم، اینو من درست کردم. جالب توجهتون باشه که میگم برگشتم، چون اگه بعدش رعایت کنید مثل آدم غذا بخورین بر نمیگردین. حالا روش خودم برای اینکه اینو شروع کنید اینه که به 3 تا فاز تقسیم میشه. فاز اول میشه وقتی که شما بدنتون عادت میدین که غذا کمتر بخورید، فقط میان وعده ها رو حذف میکنید و اینو بین 1 تا 3 روز ادامه میدید. فاز دوم میشه شما یکی از وعده های غذاییتون رو حذف میکنید، مثلا صبحونه یا شام. این دوز دومم تا 1 تا 2 روز ادامه میدیم تا 3 روز دیگه نهایتش. بعد وارد دوز اصلی، فاز اصلی میشه که میشه همون 1 روز 1 وعده و 99% پیشنهاد میدم که ناهار این کارو بکنین. حالا بعضیا با توجه به شغلشون براشون سخته که ناهار این کارو بکنن، یعنی ناهار غذا بخورن، میتونن شب مثلا شامو بخورن و دیگه کل روزو فستینگ باشن. پروتئین خیلی مهمه. پروتئین یادتون نره. پروتئین زیاد مصرف کنید و میتونید بعد از این که حالا شما 5 روز حالا اینو انجام دادین به این صورتش کنید که 2 روز در هفته رو 2 تا وعده بخورید، مثلا نهار و شام. 5 روز در هفته رو فستینگ باشید. با توجه به برنامه‌تون میتونید با دوستاتون مثلا قرار بذارید و کلا کمتر خسته میشید از اینکه فقط 1 وعده بخورید. ولی خب حواستون باشه تو اون 2 وعده کالریتون بیشتر از مثلا 1000 تا نشه. اینجوری نباشه که مثلا 20 فرنج بذارین جلوتون بخورید. واقعا انتظاری نداشته باشین که اسم این روش رو بذارید رژیم. خلاصه دیگه با این روش تا الان من نزدیک به 4 کیلو پیمان کم کردم. این بادی هم که گرفتم، این بادی درصد پروتئین، درصد ماهیچه و مثلا چربی بدن نشون میده. قشنگ چربی بدن اومده پایین و ماهیچه بدن هم قشنگ ثابت مونده، نه کم شده نه زیاد. خب دیگه بریم سراغ فالوده درست کردن.
چفته شد. رشته ها خیلی ریز شد به خاطر اینکه نشسته گندم نبود، نشسته برنجه. سریقل با برنج درست کردن خوب شد با نشسته برنج. فکر کنم آب یخ هم به اندازه کافی یخ نبود که رشته ها رو نگه داره، ولی خب مهم مزه است. فالوده یزد رو فکر کنم این شکلیه. عکسشو براتون بذارم. فالوده شیرازی شد فالوده یزدی. میذارم فریزر که دوباره یخ بزنم. A few hours later. بچه‌ها من خوابم رفت، فالوده رو گذاشتم توی یخچال، بعد یکم سفت شده ولی خب مزهش بهشته، عالیه. حالا میخوام آب لیمو بهش اضافه کنم، قیافشه. البته میگم چون یکم یخ زده رشته های فالوده مشخص نیست، انگار یخه فقط. به به یه بوی گلابی میده که نکن. به راست انجاز بابا. 뭐야? 이게 fallude. 파는데? 이거 디저트. 밥 먹기 전에 디저트. 누군 줄 알아? 밥 먹기 전에 디저트를 먹어? 아니 먹어. 물 섞어서 먹어. 이상해. 뭐가 이상해? 아 너무 싫어. 야, 너무 레몬즙 많이 먹는다. 어때? 왜? 맛있는 거 같으면서도 이상한 거 같으면서도 뭐야 이게 뭐가 쉽게 텁텁해. 어때? 괜찮아. 괜찮아? 자기 실물이다? 너무 싫어. 이거 올려. 그냥 먹을래? 그냥. 그냥 먹으면 맛있어. 위에만. 왜? 와, 너무 텁텁해. 텁텁하다는 게 없어. 뭔가 샤베트 같지 않고 너무 전분의 느낌이 느껴져. 그런데 잘못이야. 아니 덜 익은 거 아니고 전분을 내가 그래서 면을 만들어가지고 여기 안에 넣은 거야. 면이 아닌데 이건 덜 익었는데? 덜 익은 게 아니야. 덜 익은 게 맞아. 이거는 텁텁해. 실패. 이거 실패. 이거 진짜 이상해. 잘 만든 거야. 근데 맛있어 나한테는. 아 이거 덜 익었다니까. 이거 소화 안 돼. 내가 이거는 이 영상을 내가 끝낼 수가 없어. 무조건 너무 제대로 많이 만든 거야. 만들어가지고. 우리 부족했나 보다. 다음엔 다시 만들게. 또르떼. من دوباره دوربین رو روشن کردم. 1 هفته گذشته از اون موقعی که من فالو درست کردم و شکست خوردم. من رشته برنج خریدم. قبلا یه بار اینو درست کردم، مطمئنم که حتما خوب میشه. بریم یه بار دیگه امتحان کنیم. من تا اینو فالوده ندم بخوره دست بردار نیستم. بچه‌ها آلوبالو هم گرفتم. آلوبالو یخ زده است. بعد دیدم یخش باز شد، اینجوری آب آلوبالو خودش ایجاد شد. از این شکرهای رژیمی با یک کمی عصاره وانیل بهش اضافه کردم که شیرین بشه. هم این هم آب لیمو. اینم رشته برنجی است که میخوام برای فالوده استفاده کنم. میبینید که خیلی نازکه تقریبا و امیدوارم که بشه فالوده درست کرد. جدیدن اینو دیگه اصلا تاش نمیکنم بزنم داخل انباری. تو خونه وقت گوشی نگاه میکنم یا بیکارم یا قشنگ اینجا میشینم یه پایی میزنیم
گوشیم نگاه میکنیم مخصوصا بعد شام چون وقتی که شام میخوریم اگه تکون نخوری سریع همش میشه چربی و اینا ولی اگه یه کمی تکون بخوری بعدش بخوابی دیگه هر چقدر بخوری زیاد مهم نیست واو عجب بوی گلاب میده یه فالوده ای رو بندازم تو کره بکنم کارم بگیره یخیم یکم از اینا میذاریم فالوده شد بچه ها یخ زد رشته ها اینه که بگیشتن واقعا دیگه یخ زد سف شد یعنی خودشو گرفت ببین قشنگ داره خودشو میگیره A few hours later. 이제 드디어 내가 만든 시라지 데저트 먹는 거야 짠짠 이렇게 비주얼 보여주고 이게 기본이고 여기다가 레몬즙이나 아니면 이렇게 레몬즙 있고 아니면 요거 그 샤워 체리 나 향은 어때? 나쁘지 않아. 괜찮다고? 응. 향이 많다고 무슨 향이 나? 설탕. 설탕 향이 아니고 بچه ببین چه فالوده خوب شد جدی فالوده شد این سری 이거 뭐였더라? 로즈 아 그래. 로즈 워터 넣었어 그게 핵심이야 그리고 레몬 뿌렸어? 안 뿌렸어. 레몬 뿌리고 이것도 올려주면 맛있어 뭐지? 그거 샤워 체리 싸워? 근데 그 내가 설탕을 좀 넣어서 많이 넣으면 좋아 그렇게 이렇게 그리고 레몬도 레몬 넣었어. 레몬 넣었어. 내 거 안 넣었어 오 색깔 이쁘네 이게. 포도쉘 보르가스 어때? 시원하니 괜찮은데? 맛있어? 나쁘지 않아. 마셔? 체리. 이거 먹어 아 체리 먹었을 때죠. 근데 괜찮다. 맛있는데? 근데 이게 빙수처럼 더 얼어야 돼 지금 몰드였어 빨리 녹았어 아쉬워 내일 냉장고에 넣고 내일 먹을까? 괜찮은데 나는. 이게 시라즈에서 엄청 유명하거든 근데 솔직히 나는 국물은 맛있는데 면은 아까 배가 불러서 그런가 별로 안 땡겨. 그 팔로데 시라즈 국물이 괜찮대. 그 팔로ده شیرازی 이름이 빨대 시라지. مال من که شربت فالوده شد مال یونسا خداشو آبروداری شده کمی هنوز یخ داره 로즈 향을 그렇게 좋아하진 않는데 새콤하니까 잘 어울리네. 그 색깔도 예쁘고. 근데 원래 일하면서 먹으면 면이 훨씬 더 얇고 조금 얇으면 더 맛있잖아 면 자체는 나쁘지 않아. 그래? 근데 다이어트 하고 있으니까
칼로리 엄청 날 것 같은데. 일단 설탕을 안 넣어버렸어. 이건 살이에요, 살. 그러니까 쌀면이니까 탄수화물 폭탄이잖아요. 잘 먹었습니다. 혹시 맞았어. 혹시 맞았어? 새콤하다가 이런 거 뭐였더라? 갑자기 헷갈렸네. 토르쉐. 아, 토르쉐. 조금 토르쉐. یه ذره ترشه. 미자르 토르쉐. یکم ترشه. 캔 토르쉐. 조금? 조금? یکم. 깨캄. 깨캄? یکم. 예캄. 예캄 토르쉐. 뚜